1 2 3 جنراتیو آرت یا هنر مولد الهام گرفته از هنر مدرنه که هنرمند به واسطه ترکیبی از الگوریتم‌های ریاضی و کدهای کامپیوتری آثاری خلاقانه و منحصر به فرد رو خلق میکنه. در دنیای امروز NFT جنراتیو آرت ها از اهمیت خاصی برخوردارند و طرفداران بسیار گسترده‌ای دارند. امروز میخوایم در مورد نسل جدیدی از اونها صحبت بکنیم، یعنی جنراتیو آرت های انیمیشنی. بگیم که چطور اونها رو میتونیم بسازیم و مهمتر از همه چطور اونها رو میتونیم به NFT تبدیل بکنیم. سلام به همه دوستان خوبم، امیدوارم حالتون عالی باشه. من صالح راهپیما هستم. اینجا آکادمی سالچین. این آموزش رو از دست ندید، تا پایان با من همراه باشید. بسیار خوب، ما در این آموزش از این ابزارها و پلتفرم‌ها استفاده می‌کنیم. متاماسک که یکی از معروف‌ترین بانک‌ها و یک پرووایدر وب3 محسوب میشه، رمیکس که یک IDE آنلاینه، پلتفرم NFT استوریج که برای مدیریت فایل‌ها داخل IPFS ازش استفاده می‌کنیم، زبان برنامه‌نویسی سالیدیتی برای نوشتن اسمارت کانترکتمون، کتابخانه جاوا اسکریپتی P5JS، HTML و مارکت پلیس محبوب اوپنسی. خب ابتدا بچه‌ها بریم داخل پلتفرم اوپنسی. من یک نمونه از این جنراتیو آرت ها رو بهتون نشون بدم. این بچه‌ها یک نمونه از جنراتیو آرت که توسط یک هنرمند خیلی مشهور امریکایی به نام تیلور هابز ایجاد شده و منتشر شده. همطور که می‌بینید بچه‌ها قیمت بسیار بالایی داره، حدود 40 ETH یعنی حدود $66,000 برای آخرین قیمتیه که برای این NFT در نظر گرفته شده. این آثار بچه‌ها همطور که گفتم توسط کدهای برنامه‌نویسی به وسیله اون جنراتیو آرتیست به وجود میاد و این نمونه ها بچه‌ها نمونه های ثابتی هستند که بهشون میگیم که بچه‌ها عکس های ثابت و معمولا با فرمت های SVG ایجاد میشن. اگر که روی صفحه اصلی خود این هنرمند هم بریم بچه‌ها میبینین که سایر آثارش هم قیمت‌های بسیار بالایی داره، 55 ETH، 62 و به همین ترتیب. ما می‌خوایم امروز بچه‌ها در مورد نسل جدیدی از جنراتیو آرت ها صحبت بکنیم که به صورت انیمیشنی هستند، یعنی متحرک هستند. یه نمونه از اون رو بچه‌ها اگر که بخوام اینجا بهتون نمایش بدم، اینجا این تصویر رو همطور که مشاهده می‌کنید بچه‌ها یک جنراتیو آرت محسوب میشه که توسط کدهای برنامه‌نویسی داخل یک فایل HTML بارگذاری و منتشر میشه. امروز می‌خوایم صحبت بکنیم که چطور میتونیم که چنین فایل هایی رو ایجاد بکنیم و در مرحله بعد چطور میتونیم اونها رو به NFT تبدیل بکنیم در پلتفرم های محبوب مثل اوپنسی اونها رو منتشر بکنیم. دقت بکنید بچه‌ها، این ایجاد این فایل ها و جنراتیو آرت ها ابزارهای مختلفی داره و شما میتونید به وسیله ابزارهای مختلف اونها رو ایجاد بکنید. ولی ما امروز از ابزار تحت عنوان کتابخانه P5JS میخوایم استفاده بکنیم که یک کتابخانه جاوا اسکریپتیه. این امکان رو به کدنویسی خلاقانه رو به هنرمندان و کسانی که توی این زمینه کار میکنن میده که بر اساس ایده های طراحی و گرافیکی بتونن طرح‌های خودشون رو در قالب فایل ها و کد ها ایجاد بکنن. پلتفرم بچه‌ها خیلی پلتفرم خوب و ساده ایه. آدرسش رو توی کپشن حتما قرار میدم، p5js.org. خیلی راهنمای خوبی هم داره. ما بحث این جلسه‌مون نیست که در موردش خیلی جزئی صحبت بکنیم، ولی شما خیلی راحت میتونین که از داخل همین پلتفرم راهنمای خیلی خوبی داره، میتونین که کدنویسیش رو خیلی راحت یاد بگیرید. یه قسمت خیلی خوبی که داره بچه‌ها یک ادیتور آنلاین داره که اگر که اون رو باز بکنید خیلی راحت میتونین که کدها رو اینجا به صورت آنلاین تست بکنید و به راحتی میتونین که پریویوش رو به صورت زنده ببینید. اگر که بیاید این قسمت بچه‌ها توی اگزمپل مثال های خیلی خوبی داره، شما میتونین که بچه‌ها هر کدوم از این مثال ها رو بیاید و کدش رو ببینید. مثلا من روی یکی از اونها کلیک بکنم. اینجا بچه‌ها ببینید الان برای ایجاد کردن
یک همچین تصویر و انیمیشنی شما میتونید که بچه از این کدی که اینجا میبینید بچه استفاده بکنید. این کدی هست که مربوط میشه به این قسمت. خیلی راحت میتونید بچه این کدش رو کپی بکنید، بیاین توی ادیتورش جایگذاری بکنید و تستش رو ببینید. خب ما امروز بچه‌ها من خودم یه کد ساده رو ایجاد کردم. میخوایم با همدیگه بریم اون کد رو با همدیگه تست بکنیم، ببینیم که چه تصویری رو و چه اثری رو میتونیم باهاش خلق کنیم. خب این بچه‌ها من کدش رو قبلا آماده کردم، کپی بکنم اینجا با همدیگه تست بکنیم. پلی بکنم. این تصویر رو بچه ما میخوایم که امروز با همدیگه ایجادش بکنیم، یعنی اینکه این به عنوان یک فایل جنراتیو آرت انیمیشنی میخوایم که ببینیم که چطور میتونیم که این رو به صورت NFT تبدیل بکنیم. کدش رو بچه من اینجا یه توضیح کوتاهی بدم. ما اومدیم اینجا بچه از 4 تا رنگ استفاده کردیم. خیلی سینتکس سختی نداره. معمولا اولین فانکشن توی P5JS اسمش ستاپ. اینجا بچه‌ها کرییت کنوس کرده که برای ایجاد یک بوم نقاشی شما میتونید که اندازه ها رو به پیکسل بهش بدید. 500 در 500 پیکسل. نوفیل یعنی اینکه نمیخوایم که بک‌گراندی داشته باشه. فانکشن درا بهش دادیم x و y که اندازه های رندوم و برای سایز هر کدوم از اونام که یه دونه متغیر از نوع ثابت تعریف کردیم که در ادامه اومدیم ازش استفاده کردیم. اینجا بچه‌ها اومدیم برای رنگ هم بهش گفتیم که رنگ ها رو به صورت رندوم ازش استفاده بکنه و بعد از اون اومدیم اینجا هم بچه‌ها یه دونه استروک براش تعریف کردیم که همون حلقه هایی هستن که به صورت استروکی ایجاد میشن. اینجا بچه‌ها اندازه‌ش رو بهش گفتیم که مثلا چقدر ضخامت داشته باشه. اینجا هم الیپس بچه‌ها میاد کمانگونه ایجاد میکنه، یعنی کمانهای بیضوی ایجاد میکنه که اینجا به مرکزیت x و y و به شعاع اون سایزی که تعریف کردیم که به صورت رندوم ایجاد میشه. شما میتونید بچه‌ها کدها رو به هر ترتیبی به اصطلاح بیاین اونها رو ترکیب بکنید و آثار تصادفی بسیار خلاقانه ای رو خودتون ایجاد بکنید. خب میخوایم بگیم که چطور میتونیم این کد رو بچه‌ها بیایم و به صورت NFT در بیاریم. دقت بکنید بچه‌ها کدها رو شما به صورت خام نمیتونید ازش استفاده بکنید. ما باید بیایم این کد رو بچه‌ها ببریم در قالب یک فایل HTML و در اون فایل HTML رو بتونیم که در اون پلتفرم های مارکت پلیس های فروش NFT مثل اوپنسی بارگذاری و در انتها منتشرش بکنیم. پس من میام بچه‌ها این کد رو کلش رو کپی میکنم، میبریم داخل یک فایل HTML ببینیم چطور میتونیم ازش استفاده بکنیم. من بچه‌ها یه دونه فایل HTML ایجاد کردم. اومدیم توی محیط ویژوال استودیو. شما میتونین که از هر ادیتور کد دیگه‌ای هم استفاده بکنید. بریم با هم دیگه بررسی بکنیم این کد HTML رو. بچه‌ها اسم فایلش که گذاشتم index1.html. این ابتدا که بچه‌ها اون فایل کدهایی است که ابتدای هر فایل HTML وجود داره. تنها چیزی که ما باید در نظر بگیریم بچه‌ها اینجا اومدیم یک اسکریپتی تعریف کردیم که ما از کتابخانه P5JS استفاده میکنیم. پس این CDN رو بچه‌ها باید که حتما توی قسمت هد اضافه بکنین، توی تگ هد. بعد از اون همونطور که میدونیم بچه‌ها فایل های HTML یک کد بادی دارن که همه اون چیزی که قرار نمایش داده بشه توی بادی. اومدیم بچه‌ها بین دو تا تگ اسکریپت که اینجا تعریف کردیم اون کدی رو که توی P5JS بود کپی کردیم. پس این میشه بچه‌ها کل اون فایل کدی که مربوط میشه به P5JS اینجا بچه‌ها پیست کردیم. اینجا بچه‌ها من اومدم نوشتم که شما هم بدونین که P5JS رو اینجا دقیقاً کپی بکنید. خب پس اومدیم بچه‌ها اینجا به صورت مستقیم کپیش کردیم. اسکریپت بسته شده، تگ بادی هم بسته شده و این فایلمون خیلی به سادگی ایجاد شد. اگر که بریم داخل فایلمون
و ایندکس 1 رو الان باز بکنیم میبینید که بچه ها تصویرمون به درستی در قالب یک فایل HTML به همون نمایش داده میشه. میخوایم الان بگیم که این رو چطور میتونیم به NFT تبدیل بکنیم. اگر که خاطرتون باشه و جلسه‌ای که مربوط میشه به ساخت کالکشن های NFT که پیشنهاد میکنم اگر ندیدید حتما ببینید. اونجا اومدیم بچه‌ها صحبت کردیم که فایل های NFT دارای دو بخش هستن، یک فایل و یکی هم متا دیتا، که میخوایم بگیم که چطور میتونیم که اون فایل متا دیتا رو الان ایجاد بکنیم. برای ایجاد فایل متا دیتا گفتیم که بچه‌ها از فایلی به فرمت جیسون استفاده میکنیم که در این فایلی جیسون که بچه من ایجاد کردم اومدیم و اون اسکریپتی که به صورت پیشفرض هست رو نوشتیم. یعنی یه دیسکریپشن براش نوشتیم که سالچن کالکشن جنراتیو آرت، من براش یه توضیح نوشتم، اسمش رو هم گذاشتم جنراتیو آرت 1. دو تا قسمت مهم داریم اینجا بچه. یه قسمت ایمیج داریم که قراره که اون URI که مربوط میشه به فایلمون که داخل IPFS قرار بدیم رو اینجا باید قرار بدیم، و یکی هم این قسمت انیمیشن URL که وقتی که اون فایل که مربوط میشه به همون ایندکس 1 رو گذاشتیم داخل IPFS، اینجا باید که URLش رو میخوایم بریم الان بس بچه دو تا کار انجام بدیم. بیایم فایل عکس و اون فایلی که مربوط میشه به انیمیشنمون رو روی IPFS قرار بدیم. این فایل عکس رو بچه ما برای چی میخوایم که روی IPFS قرار بدیم؟ به خاطر اینکه روی اون سابنیلی که هر پلتفرم مارکت پلیسی مثل اوپنسی داره بچه اون عکس رو باید که به صورت لوگو اونجا نمایش بده توی کالکشن. پس یه دونه عکس رو حتما نیاز داریم که یک اسکرین شات میتونه ازش داشته باشین در هر حالتی که اون فایل متحرک و انیمیشنتون داره، و این فایل ایندکس 1 با پسوند HTML هست. ما برای اینکه فایل هامون داخل IPFS قرار بدیم میخوایم که از پلتفرم NFT استوریج استفاده بکنیم. این پلتفرم بچه‌ها یک پلتفرم خیلی خوب و رایگانیه که شما میتونین که خیلی راحت مدیریت فایل های NFT تون رو NFT استوریج رو انجام بدید. اگر که اولین بار بازش بکنید بچه‌ها با همچین صفحه‌ای مواجه میشید. آدرسش رو حتما توی کپشن قرار میدم nft.storage. اینجا بچه وقتی که میخواین لاگین بکنید شما میتونید هم با گیت هابتون اکانت گیت هاب اگر که دارین لاگین بکنید و عضو بشید، و یا اینجا بچه خیلی راحت میتونید ایمیلتون رو بزنید و لاگین رو انجام بدید. هم ساین اپ و هم لاگینش بچه‌ها به وسیله ایمیل خیلی راحت انجام میشه. وقتی که انجام دادین بچه‌ها با همچین صفحه‌ای روبرو میشید که قسمت فایل داره. میخوایم که بیایم و فایل هامون رو آپلود بکنیم. اینجا بچه‌ها پس من آپلود رو میزنم و میخوام که بیام و اون فایل عکسم رو ابتدا اینجا آپلود بکنم. پس میریم داخل دسکتاپ جنراتیو آرت و اینجا فایل 1 رو آپلود میزنم. صبر میکنیم تا آپلود انجام بشه و در نهایت یه دونه سید به ما برمیگردونه. همونطور که میبینید بچه‌ها آپلودش انجام شد. اینجا همونطور که میبینید میتونیم اینجا بچه‌ها اکشن رو بزنیم و کپی IPFS URL رو بزنید و بعد از اون بریم داخل همون قسمتی که مربوط میشه به فایل جیسون و اون ایمیج اینجا بچه‌ها جایگذاریش بکنیم. همین کار رو برای فایل ایندکسمون رو انجام بدیم. پس یه بار دیگه میایم اینجا بچه‌ها آپلود. خب آپلود رو بزنیم. این بار بچه‌ها فایل HTML رو انتخاب بکنیم و مجددا آپلود. این هم بچه‌ها آپلودش انجام شد. از این اکشن کپی IPFS URL رو بزنیم و بعد اینجا در این قسمت جایگذاری بکنیم. این هم بچه‌ها کارش تموم شد. سیوش میکنیم. فایل جیسونمون رو هم بچه‌ها باید که روی IPFS قرار بدیم. قبل از این مورد بچه‌ها من یه توضیح بدم برای دوستانی که احیانا
زیاد با برنامه نویسی آشنایی ندارن چه شکلی این فایل ها رو ایجاد بکنیم. اگر که خواستید هر کدوم از اینا رو ایجاد بکنید، شما بچه‌ها خیلی راحت میتونید کلیک راست بکنید، نیو بچه‌ها بیاین و یه دونه فایل تکست معمولی ایجاد بکنید. توی این تکست فایل میتونین که همون فایل بچه‌ها جیسون رو، من اینجا بچه‌ها از این قسمت کپی بکنم که شما آشنایی دارین. این فایل رو بچه کپی میکنیم، اینجا جایگذاری میکنیم و فایل سیو از میزنید. این قسمت رو بچه روی آل فایل قرار بدید. من اسمش رو مثلا من این بار 2 قرار بدم .json و سیو میکنم. به همین راحتی بچه اون فایل ایجاد شد. برای HTML هم بچه به همین ترتیب شما اینجا بچه وقتی که خواستید میتونین که اون فایل HTML رو کپی بکنید، اینجا جایگذاری بکنید، save as، اسمش رو قرار بدید مثلا index2.html و save. به همین ترتیب بچه اون فایل ایجاد میشه. پس نگران نباشین که چطور میتونین که اون فایل HTML یا JSON رو ایجاد کنید. به همین ترتیب بچه ما این دوتا فایل رو ایجاد کردیم. شما همین دوتا رو قراره که ببرید روی IPFS از طریق یکی از پلتفرم ها مثل NFT استوریج و یا پلتفرم پیناتا که قبلا ازش استفاده کردیم، اونها رو بچه آپلود بکنیم. خب بریم سراغ NFT استوریج بچه ها. الان نیازه که بیایم و اون فایل جیسانی رو هم که سیو کردیم رو آپلود بکنیم. پس یک بار دیگه آپلود رو بزنیم. این بار بچه ها فایل جیسان رو انتخاب میکنیم و آپلود رو میزنیم. این فایل جیسون هم بچه آپلود شد. ما اینجا بچه به این سیده نیاز داریم که الان میگم که کجا میخوایم ازش استفاده بکنیم و اینجا کجا به کارمون. در این مرحله بچه ها میخوایم بریم و یک اسمارت کانترکتی رو داخل پلتفرم رمیکس که یک IDE آنلاین هست با هم دیگه ایجاد بکنیم. پس میریم وارد پلتفرم رمیکس میشیم. آدرسش بچه ها همینیه که مشاهده میکنیم، remixethereum.org. وقتی که وارد این پلتفرم شدیم، اگر که ویدیوهای قبلی ما رو دنبال کرده باشین قطعا با این پلتفرم و IDE کاملا آشنایی دارید. خیلی ساده است. ما اونایی که قبلا توضیح دادیم رو دیگه اینجا تکرار نمی کنیم. از این قسمت کانترکت بچه یه دونه کلیک راست بکنیم، نیو فایلی رو ایجاد بکنیم، اسمش رو مثلا قرار بدیم سالچین NFT generative و .SQL. خب من بچه قبلا یک اسمارت کانترکتی رو آماده کردم به خاطر اینکه در وقتمون صرف جویی بشه. اینجا بچه همون رو کپی میکنم و اینجا جایگذاری میکنم. الان در موردش توضیح میدم. خب همطور که میبینیم بچه‌ها من اومدم و از یک اسمارت کانترکتی که بر اساس استانداردیه که در کتابخانه اوپن زپلین ایجاد شده و شما به راحتی میتونید از اون کتابخانه استفاده بکنید، اینجا ایمپورت کردم و بعد اسمش رو قرار دادیم سالچین NFT که اومده استفاده کرده و ایمپورت کرده از این اسمارت کانترکت هایی که اینجا بچه ما ایمپورت کردیم. و بعد از اون تنها چیزی که ما نیازه که اینجا بچه تغییر بدیم یکی مکس ساپلایه که این گفتیم که تعداد کل آیتم هایی که داخل اون کالکشن میخواین داشته باشید در آینده، که ما اینجا بچه ها مثلا به عنوان مثال 1000 تا در نظر گرفتیم. میتونه که هر عدد دیگه ای هم باشه، میتونیم مثلا تغییرش بدیم به 500. خب بچه ها مشکل از اون تمی بود که من برای خدمت عرض بکنم IDE استفاده کرده بودم. بچه ها از این قسمت شما میتونید که بیان بچه ها تم دیگه ای رو استفاده بکنید. من الان اینجا نمیتونم کلیکش بکنم. اینجا بچه ها شما میتونید که بیاین و از این قسمت
تم‌های مختلفی رو برای این آیدی انتخاب بکنید. تم لایت داره اگر که میخواین که روشن باشه یا تیره باشه. اگر که من روی قسمتی گذاشته بودم که روی این دارک آخری گذاشته بودم درست کار نمیکنه. از همون اولی استفاده بکنید بهتر. خب بریم سراغ کدمون بچه‌ها. اینجا پس مکس ساپلای رو من 500 قرار دادم. این قسمت بچه‌ها اسم کالکشنمه. این قسمت مهمه که کالکشنتون که میخواین بچه‌ها دیپلوی بشه چه اسمی داشته باشه و اینجا هم بچه‌ها همون قسمتیه که مربوط میشه به اون تعداد کاراکتری که برای هر کالکشنی که میخواستیم در نظر بگیریم و دیپلوی بکنیم بچه‌ها علامت اختصاری داشت که میتونه 3-4 کاراکتر باشه. اینجا بچه‌ها ما همون سیمبولی که قرار دادیم رو SLAG قرار دادیم. خب بقیه قسمتاش بچه‌ها ما چون که قبلا توضیح دادیم همون توابعی هست که در استاندارد ERC 721 وجود داره. دیگه اینجا بچه‌ها از توضیح صرف نظر میکنم. میخوایم بریم با همدیگه و عملیات دیپلوی رو انجام بدیم. اول از همه بچه‌ها توی این تبی که مربوط میشه به تب کامپایلر، اینجا بچه‌ها کامپایلر رو ما اینجا چون که گفتیم که از ورژن 8 تا 9 میتونه باشه، میتونه که هر ورژنی از 8 تا 9 قرار بدین. ترجیح من اینه که بچه‌ها از این ستای آخر و ما الان اینجا از 17 یا 18 استفاده بکنیم. وقتی که اینجا بچه‌ها تیکش خورد یعنی اینکه کدمون هیچ مشکلی نداره، کامپایلش به درستی انجام شده. میریم توی تب دیپلوی. داخل تب دیپلوی که شدیم بچه‌ها از این قسمت می‌خوایم که متاماسک رو انتخاب بکنیم. پس اینجکتد پرووایدر متاماسک رو انتخاب می‌کنیم. اجازه دسترسی بهش میدیم تا به اکانت ما متصل بشه. دقت بکنید که بچه‌ها من الان می‌خوام که این به اصطلاح اسمارت کانترکت هم رو در پولیگان دیپلوی بکنم. پس اینجا همطور که مشاهده می‌کنید اکانت من اکانت پولیگان هست و الان حدود 7.8 متیک داخل اون اکانت هم بچه‌ها برای دیپلوی دارم که میخوایم که عملیات رو انجام بدم. پس اینجا بچه‌ها اومدیم متاماسک رو انتخاب کردیم. بقیه قسمت ها مهم نیست، کاری باهاش نداشته باشید. اینجا بچه‌ها کانترکت مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم که همون سالچین NFT هست و میخوایم که عملیات دیپلوی رو انجام بدیم. پس وقتی که مطمئن شدیم که همه چیز درسته روی دیپلوی کلیک میکنیم تا عملیات دیپلوی انجام بشه. وقتی که میخواد که انجام بده بچه‌ها مقدار گس مورد نظر رو و هزینه‌ای که برای دیپلوی هست به همون نمایش میده. حدود 900 دلار میشه. اون رو بچه‌ها کانفرم میکنیم و منتظر میمونیم تا دیپلوی با موفقیت انجام بشه. خب بچه‌ها من دیدم که پندینگ بچه‌ها موند و برنگشت به متاماسک. دقت بکنید بچه‌ها اگر که شما هم این مشکل براتون به وجود اومد و معمولا هم روی بلاکچین پولیگان این مشکل به وجود میاد که در حالت پندینگ میمونه و بر نمیگرده به رمیکس. بیاین اینجا بچه‌ها قسمت متاماسک خودتون رو بچه‌ها باز بکنید و اگر که توی اکتیویتی دیدین که بچه‌ها کانترکت اینجا کانفرم شده یعنی اینکه با موفقیت انجام شده و دیپلوی صورت گرفته ولی این فیدبک برنگشته به اصطلاح IDE شما. این کلیک روش بکنید. از این قسمت روی بلاک اکسپلورر کلیک بکنید تا اون رو روی پولیگان اسکن براتون بیاره. میبینید که با موفقیت به اصطلاح عملیات دیپلوی انجام شده. روی این کانترکتمون بچه‌ها کلیک میکنیم و میبینید که آدرس کانترکت رو به همون نمایش میده. اون رو بچه‌ها کپی بکنین بیاین داخل رمیکس یک بار بچه‌ها ریلود بزنید تا صفحه رفرش بشه. مجددا بیاین توی کانترکت اون کانترکت مورد نظر رو که با هم دیگه دیپلوی کردیم انتخاب بکنید. داخل تب دیپلوی اینجا بچه‌ها این بار روی ات آدرس اون آدرسی که کپی کردیم رو بزنید و داخل اون روی ات آدرس کلیک بکنید تا اون فانکشن های دیپلوی رو بهتون نمایش بده. روی اون کلیک بکنید بچه‌ها تا فانکشن ها رو بهتون نمایش بده. ما با این فانکشن سیف مینت کار داریم بچه‌ها. روی این مثلث کوچیک کلیک بکنید. دو تا دونه بچه‌ها ورودی داره که ما باید آرگومان بهش بدیم. یکی تو داره که از نوع آدرسه، همون آدرسیه که قراره که
عملیات مینت رو انجام بده. ما از این قسمت بالا بچه ها اکانت کپی اکانت رو میزنیم، همون اکانتی متامسکمونه اینجا بچه ها جایگذاری میکنیم و اما اینجا URI بچه ها باید که بیایم و URI اون به اصطلاح فایل جیسانی که گذاشتیم روی NFT استوریج رو اینجا جایگذاری بکنیم. پس میریم داخل پلتفرم NFT استوریج، این آخریه که بالاتر از همه است بچه ها همون فایلی هست که مربوط به NFT استوریج. اینجا بچه ها کپی IPFS URL رو بزنید و بیاین داخل این قسمت و جایگذاریش بکنید. همطور که میبینید بچه ها فرمتش به این صورته IPFS و اون سید مربوط میشه به اون فایل که روی IPFS قرار گرفت. و حالا روی ترانزکشن کلیک میکنیم تا عملیات مینت انجام بشه. ترانزکشن رو کلیک میکنیم، مجددا وصل میشه به متامسک. این بار مجددا یک هزینه اندک رو ما باید پرداخت بکنیم برای این عملیات. کانفرم رو انجام میدیم تا فرایند مینت انجام بشه. چند لحظه صبر میکنیم. بچه اگر که متامسک رو باز بکنید و این در حالت پندینگ بمونه، میتونید که با کلیک روی اسپید آپ و یک کمی بردن هزینه گس بالاتر این تراکنش رو بچه تسریع بکنید که زودتر انجام بشه. اینجا بچه به هم نمایش میده که چقدر بیشتر میشه اگر که شما بخواید که سریعتر انجام بشه، که خیلی هزینهش تفاوتش اندکه. سابمیت رو بزنیم. خب بچه ها بعد از چند دقیقه، حدودا 5-6 دقیقه طول کشید، بالاخره کانفرم شد و تراکنش بچه ها همطور که میبینید اینجا سیف مینت کانفرم شد. من البته قبلی رو کنسل کردم و مجددا یک سیف مینت جدید رو انجام دادم. به خاطر شلوغی شبکه بچه ها ممکنه که این با تأخیر انجام بشه و یا همین در حالت پندینگ بمونه. چون که هزینه های اون زیاد نیست، شما هم میتونید بچه ها کنسل بکنید و مجددا عملیات رو انجام بدید. خب اگر که شما مجددا بریم روی پولیگان اسکن و یک بار صفحه رو رفرش بکنیم، میبینیم که بچه ها حدود 29 دقیقه قبل کانترکت کریشن انجام شده و سیف مینت 1 دقیقه قبل انجام شده و 2 تا عملیات با موفقیت بوده. الان بریم سراغ پلتفرم اوپنسی با همدیگه ببینیم که عملیات مینتمون به درستی انجام شده و به همون نمایش میده یا نه. خب وارد پلتفرم اوپنسی شدیم بچه ها. دقت بکنید که با همون اکانتی که مینت انجام دادید باید وارد بشید. بریم توی قسمت پروفایل ببینیم که انجام شده یا نه. خب همونطور که میبینید بچه ها این کریتیو آرت با موفقیت مینتش انجام شده. این دوتا هم که بچه ها قبلا اگر خاطرتون باشه با هم دیگه مینت انجام دادیم. روی اون کلیک میکنیم. بله همونطور که میبینیم بچه ها به درستی به همون نمایش میده و این جنراتیو آرتمون با موفقیت عملیات مینتش انجام شده و میبینیم که یک انیمیتد جنراتیو آرت رو به صورت فایل HTML تونستیم که روی پلتفرم اوپنسی با همدیگه مینت و دیپلویت رو انجام بدیم. اینجا هم همطور که میبینیم بچه‌ها در مورد دیسکریپشنش بود که توضیحاتی بود که نوشته بودیم. ضمن اینکه شما میتونید که از همینجا هم بچه‌ها لیست تو سل رو انجام بدین و برای اون قیمت گذاری بکنید. اینجا بچه‌ها فرض بکنین که من بیام یک قیمتی رو هم براش در نظر بگیرم. حالا دوستان که دوستان حمایت بکنن از ما بیان و خریداری بکنن. خب این رو هم بچه‌ها ما حدود نیم ETH قرار دادیم قیمتش رو برای مدت 3 ماه. همطور که میبینید اگر که شما بخواید بچه اینجا create earning داشته باشید، بیایم قبل از اینکه این کار رو انجام بدیم بریم بچه ها جزئیات کالکشنمون رو بیاریم و از این قسمت همطور که جلسه قبل هم گفتیم 3 نقطه رو بچه بزنیم edit collection رو بزنید.
اینجا شما بچه ها میتونین که بیان توی قسمت ارنینگ و از این قسمت مثلا 10% یا 15% رویالیتی تعریف بکنید. همون 10% کافیه. سیو کالکشن رو بزنیم. از این قسمت گرافیک هم بچه ها یه دونه لوگو براش در نظر بگیریم که همون لوگویی که برای خودش هست مناسبه. سیو رو بزنیم. بله، عملیاتش با موفقیت سیو شد. مجددا بچه ها بریم توی کالکشنمون و الان بریم لیستش بکنیم. لیست رو میزنیم بچه ها. اینجا میتونیم که مقدارش رو همون 500 ETH گذاشتم و همونطور که میبینیم بچه ها اینجا الان Creator Earning هم 10% تعریف کرد. بریم کامپلیت لیستینگ رو انجام بدیم. خب یه هزینه خیلی ناچیزی برای لیست کردن باید پرداخت بکنیم. کانفرم رو بزنیم. اپروو. بله، همطور که می‌بینیم بچه‌ها عملیات لیستش هم با موفقیت انجام شد. الان این NFT ما دارای قیمت هست و هر کسی بخواد میتونه که به راحتی اون رو خریداری بکنه. امیدوارم که بحث این جلسه مورد توجهتون قرار گرفته باشه و شما هم بتونین که یک جنراتیو آرت انیمیشنی رو خودتون بسازید و به همین آموزشی که با هم اومدیم جلو اون رو مینت و دیپلوی بکنید. لایک و کامنت بچه‌ها یادتون نره. اگر که دوست دارید که بیشتر در مورد جنراتیو آرت ها و کتابخانه P5JS صحبت بکنیم حتما توی کامنت ها بنویسید. اگر که متقاضیان زیاد باشن حتما یک ویدیو جداگانه در مورد کتابخانه P5JS و جنراتیو آرت مجددا در این باره صحبت میکنیم. ممنون که تا پایان همراه من بودید. تا جلسه بعدی شاد و موفق باشید.